سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. امروزه بیشتر مردان با این سوال مواجه هستند که چه چیزی باعث رشد پروستات میشه. در واقع این سوالی است که توسط بسیاری از مردان مطرح میشه، به ویژه با توجه به اینکه حدود 50% از مردان تا سن 60 سالگی دچار بزرگی پروستات میشن و 90% در سن 85 سالگی. اما با وجود این واقعیت در مورد پروستات هنوز نامشخصه. محققان معتقدند که پروستات دو دوره اصلی رشد رو پشت سر میگذارد. اولین مورد در اوایل بلوغ اتفاق میفته، یعنی زمانی که اندازه غده 2 برابر میشه و تقریبا اندازه یک گردو شناخته میشه، و در مرحله دوم رشد در حدود 25 سالگی شروع می شود و تا پایان عمر شخص ادامه می یابد. برای برخی از مردان این رشد بسیار کمتر از سایرینه و ممکنه پروستات به بزرگی یک زردآلو یا حتی یک لیمو باشد. کارشناسان چند نظریه در مورد اینکه چرا پروستات مردان با افزایش سن تمایل به رشد دارند رو ارائه کردند. یکی اینکه افزایش سطح هورمون دی هیدروتستوسترون باعث افزایش اندازه غده می شود و مردانی که سطح پایینی از این هورمون رو دارند پروستات بزرگی نداشتند. هورمون دیگری که به عنوان علل احتمالی شناخته شده هورمون استروژن یا استرادیول. با بالا رفتن سن مردان سطح تستوسترون در جریان خون کاهش می‌یابه که درصد بیشتری از استروژن باقی میمونه و همین نشان داده که افزایش سطح استرادیول نشان دهنده بزرگی پروستات میباشه. در اینجا چند عامل دیگر هم وجود داره که نشان داده شده در بزرگ شدن پروستات نقش مهمی دارن. یکی از اونها غذاهای التهاب‌زا می باشه. برخی از غذاها باعث واکنش التهابی در بدن میشه، از جمله گوشت قرمز همراه با چربی، غذاهای فراورده شده، غذاهای شیرین، تخم مرغ، الکل و محصولات لبنی که به علت طبع سرد این مواد غذایی توصیه شده تا حد امکان از مصرف این غذاها خودداری شود یا آن را محدود کنند، به خصوص اگه قبلا فرد پروستات بزرگی داشته است. عامل بعدی اضافه وزن و چاقی است. حمل وزن اضافی به ویژه در اطراف شکم یک عامل خطر برای بزرگ شدن پروستاته. یکی از دلایلی که چرا اضافه وزن یا چاقی ممکنه باعث رشد پروستات بشه اینه که سطح تستوسترون در مردان چاق کاهش می‌یابه و افزایش هورمون استرادیول میتونه فعالیت DHT رو افزایش بده. عامل دیگه ابتلا به دیابته. ویژگی‌های دیابت از جمله مقاومت به انسولین، چاقی و سطوح بالای قند پیشرفت رشد پروستات رو افزایش میده. علاوه بر این دیابت با آسیب عروقی خونی هم همراهه که ممکنه به افزایش اندازه پروستات کمک کنه. از عوامل دیگه کلسترول بالا یا همون LDL می باشد. برخی تحقیقات نشان داده مردانی که دیابت و سطوح بالای کلسترول لیپوپروتئین با چگالی کم LDL دارند نسبت به مردانی که سطح LDL طبیعی دارند بیشتر در معرض بزرگی پروستات هستند. با این حال همه مطالعات رابطه بین بزرگ شدن پروستات و سطح کلسترول LDL بالا رو نشان ندادند. عامل بعدی کم فعالیت و عدم ورزشه. محققان اعتقاد دارند که بی‌تحرکی ممکنه به بزرگ شدن پروستات کمک کنه، زیرا ورزش باعث کاهش التهاب، خطر دیابت نوع 2 و چاقی می شود. علاوه بر این تحقیقات نشان داده است که ورزش در مقایسه با ورزش نکردن به طور قابل توجهی شب ادراری شدید، یعنی بیدار شدن برای ادرار کردن که اغلب در طول شب اتفاق میفته رو کاهش بده. عامل بعدی عملکرد ضعیف سیستم ایمنی بدنه. داشتن سیستم ایمنی ضعیف که اغلب به دلیل رژیم غذایی نامناسبه، همینطور عدم ورزش و خواب ناکافی همراه با استرس مدیریت نشده و سایر عوامل سبک زندگی ایجاد میشه، خطر بزرگ شدن پروستات رو افزایش میده. همینطور سوال دیگری که برخی از مردان در مورد بزرگ شدن پروستات میپرسن اینه که آیا رابطه‌ای بین سطوح آنتیژن اختصاصی پروستات PSA و بزرگی پروستات وجود داره؟ مردان مبتلا به هیپوپلازی خوشخیم ممکنه سطح بالایی از PSA داشته باشند. PSA ماده است که اغلب با سرطان پروستات مرتبطه.
و یکی از دلایل PSA بالا در مردان مبتلا به خشکیم پروستات تعداد بیشتر سلولهای پروستات در غده است که باعث میشه PSA بیشتری توسط سلولهای غشایی که پروستات رو میپوشانند تولید شود. اگه مقدار PSA بالا باشه ممکنه آزمایشات بیشتری توسط پزشک توصیه بشه تا مشخص بشه آیا مقدار PSA بالا به بزرگی پروستات یا سرطان پروستات مرتبط هست یا نه. همینطور یکی از مواد مفید برای کاهش سطح پروستات استفاده از کلم قرمز می باشه. کلم قرمز یکی از سالمترین و کم هزینه ترین سبزیجات موجود امروزی است که سرشار از ویتامین های K، C و B کمپلکس و مواد معدنی مانند یود، کلسیوم، منیزیم، پتاسیم و آهن می باشه. کلم قرمز چنین سرشار از پلیفنیل ها، آنتوسیانین و آنتی اکسیدان های قدرتمندی است که دارای خواص ضد التهابی، ضد ویروسی و ضد سرطانی قوی می باشند. کلم قرمز به دلیل درصد بالایی از مواد شیمیایی گیاهی مانند ایزوتیوسیانات و گزانتین و لوتئین شناخته شده میتونه به طور مؤثری از بدن در برابر سرطان روده بزرگ، معده و پروستات محافظت کنه. همچنین نشان داده شده است که با اسیدهای صفراوی در فرایند گوارش برای حذف کلسترول از خون به کاهش سطح کلسترول هم کمک میکنه. کلم قرمز یک غذای ایدئال برای دستگاه گوارش هم میباشه، زیرا به کاهش باکتری های بد و ترویج باکتری های خوب در روده کمک میکنه. کلم قرمز به ویژه برای سیستم عصبی مفیده و حتی نشان داده شده که به کاهش تجمع پلاکت در مغز که میتونه منجر به بیماری آلزایمر هم بشه کمک شایانی میکنه. کلم قرمز همچنین یک غذای عالی برای پوکی استخوان، یبوست، بیماری قلبی، زوال عقل و کاهش وزن هم میباشه. وقتی کلم قرمز خام خورده شود بسیار مفیده و میتونه یک افزودنی خوشمزه برای سالاد و سبزیجات باشه. اگه کلم قرمز رو به صورت پخته ترجیح میدید آن را به صورت کم بخار بپزید و داخل سوپ یا خورشت‌های خانگی خود اضافه کنید و آن را میل کنید. همه انواع کلم‌ها مانند کلم قرمز، سبز و کلم‌های کمرنگ سرشار از ویتامین C و کم کالری هستند. کلم قرمز همچنین منبع خوبی از فیبر و از سایر ویتامین‌ها و مواد معدنی به ویژه ویتامین A و پتاسیم. میتونید نصف کلم قرمز رو ریز کنید با کمی روغن زیتون، سرکه سیب و کمی نمک و فلفل یا سس سالاد مورد علاقتون مخلوط کنید و همچنین برای افزایش رنگ مقدار هویج رنده شده به آن اضافه کنید. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفا این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همچنین عضو کانال ما بشید. همینطور خوشحال میشیم که تجربیات و نظریات خودتون رو در پایین این ویدیو برامون بنویسید. فراموش نکنید که گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.